انگور پیشینه شنوندگی هایی اونا و انگور همه پیش هایی دیگه همه اینا خدمت شنوندیم 1942 ما رای رایون شورا بود دعوت کردن به در میده بودن جنگل ده بردن پیشتر ما جای سازم نبوده اونجا همچی کندگی زمینکه و بالا شدگی در همونجا بودن 40 روز در همونجا کرانتین کرده بعد این 40 روز بعد ما را همونجا گفتن شما آدم های طرفی چی این طرف شرق جای شما گرمه جا خنکی بسیاره زمستان بود آخی ما شما را یک جای گرم میبریم بعد اونجا گرفتن بردن ما طرف اوکراین هم بردن شهری بلگراد گفتگی بده است یکمین بار زد خوردی سر شدگی جنگ در هموش بلگراد شهری بلگراد شده بوده یکم مراتب همونجا یره داشت دوام 73 سال اخیر از دهشت جنگ بر ضد آلمانی ها نقل میکند. بعضی شب خواب میبینیم که همون جنگ با در خاطر میرسه در خواب شب همون جنگ گفتی هم مردک میترسیم چی میگه اینوش دیگه شمش پسه اون چیه. این اشتراکچی جنگ زمان یراق به دست گرفت که تازه به سن 18 رسیده بود. تا انجام خدمت 3 مراتب مجروح شد. میگوید حاضر بود جانش را برای وطن بدهد. ما مملکت خودمان اساسه را تمام شه هم خانه خودمان حساب میکردیم نمیگفتیم ایش اوکراین ایش بلاروس ایش قزاق ایش همشه دولت اساسه حساب میکردیم برای مملکت جانبازی کرده همه ما همین شل نیمی خلق مرد برای همون برای آبادی وطن برای مملکت. بابای خسکش با نفرت در سالهای جنگ در رو برای به اصطلاح فاشیست اصطلاحگر می ایستاد و با اندیشه آلمان بدبینی به خانه‌اش به قمسنگیر برگشت. در اینجا مهاجران آلمانی میزیستند. بابای خسکش میگوید همزیستی با آنها به تدریج اندیشه اش را دیگر کرد. اگه یک گرمانی را بگوید همه سردار همه گیتلر رای به گیتلر به توخه مردم همه خیلی دعوت کرد همه خیلی چی کرد همه خیلی سرگردان کرد همه خیلی چی کرد زندی فضیست ما جنگ کردیم دیمیتو هم مردک های هم خوب هم بدن آدم های بویشتان آدم های تازه بدن زیاد. ظفر 35 ساله نبیره خسکش در خردسالی با برداشت از نقل‌های بابایش درباره آلمان به این مردم اندیشه خوب نداشت. دوره که نقل وقتی ما خردک بودیم نسبتی هم وقت یک جای روز کالوزین نفرت اوزه گم گشت نیستی نفرت. اندیشه او را نیز بابایش تغییر داد. ظفر از قهرمانی‌های بابایش افتخار دارد. می‌داند که بابایش فکر آینده او را کرده است. نمی‌خواهد جشن غلبه از خاطره ها دور شود. جوانای حاضر برای ایشان دادن که چه برای وطن ملت برای جانی خصوصا برای وطنشون فدا میکنن ایشان تیان که چه باید مستحکم برود. خسکش عبدالله همه سال 9 می را منتظر می شود. در این روز او همسنگرانش جمع می آیند و از آن روزهای سخت یاد می کنند. جمعیتی که تعدادشان سال تا سال کم می شود.